تو کل شب بالا سرم بودی؟ آره، اون حالت خیلی خوب نبود، پس برای همین. و تو مثل همسرا کل شب و پاشویم کردی؟ من همسرت نیستم، فقط به خاطر انسانیت. شاید اجبار بود، ولی بالاخره زن و شوهری. چرا نمیخوای قبول کنی؟ به جای گفتن این مزخرفات، اگه به هم بگی کی از اینجا بیریم خیلی بهتر میشه. زیاد اینجا موندن کمتر از حماقت نیست. بهت گفتم که بذار تلاش خودمو بکنم. من بازم میرم خونه جهانا رو خانم.